فردوس رحمانوف عالم جوان 31 ساله تاجیک روز 18 اپریل سال 2024 در دانشگاه روچستر ایالت نیویورک امریکا رساله دکتریش را در علم ریاضی در موضوع پیکربندی های نقطه های مشابه در فضای وکتوری بر میدان های معدود و کوفیسینت های مجموع مسافه ها دفاع کرده است. در این باره در فیسبوک دانیال خوکیف خبر داد. او نوشته است رحمانوف فردوس تاجیک است که با عزم و تلاش و دانش و خرد والایش توانست در یکی از پیشرفته ترین کشورها ایالات متحده آمریکا رساله دکتری خود را با موفقیت حمایت نماید. رحمانوف فردوس 19 آگوست سال 1992 در نویه دیوشتیچ در ولایت سوخت در عائله متماتیک تولد شده است. او سال 2009 در المپیاد جمهوریوی از فن متماتیک سزاوار جای یکم و مدال طلا گشته. بعد ختم مکتب میانه به رشته مکانیک و متماتیک دانشگاه دولتی مسکو به نام لومونوسوف داخل شد و این دانشگاه معتبر را با دیپلم اعلی ختم کرد. سال 2018 رحمانوف فردوس در دانشگاه روچستر ایالت نیویورک تحت رهبری پروفسور الکس یوسویچ و وکووا حسینی به تهیه رساله دکتری شروع کرد. فردوس رحمانوف در زمان در دکترانتور تحصیل کردنش بارها در کنفرانس‌های علمی سطح جهانی در امریکا، بریتانیای کبیر، استرالیا، خطای، کانادا، ونگریا، کره جنوبی و یونان اشتراک و با معروضه‌های علمی سخنرانی کرده. بالاخره روز 18 اپریل سال 2024 رساله دکتری خود را با موفقیت دفاع کرد.